باورت میشه این شیرینیای کشمشی توی تابه درست شدن؟ طعمش هم با بازاریا هیچ فرقی نداره. با اکوکوک همراه باشید. 75 گرم کره گیاهی یا همون مارگارین، 2/3 پیمانه پودر قند یا شکر آسیاب شده. ابتدا با قاشق 1 دست کنید، بعد با همزن خوب بزنید تا کرم رنگ و پفکی بشه. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 1 دونه تخم مرغ، 1/4 قاشق چایخوری وانیل، به هم زدن ادامه بدید. راستی یه نکته مهم اینه که همه مواد اولیه حتما به دمای محیط رسیده باشه تا کیفیت شیرینیتون عالی بشه. نصف پیمانه کشمش پلویی شسته و خشک شده. با لیسک 1 دست کنید. 1 پیمانه سرخالی آرد سفید الک شده رو هم اضافه و مخلوط کنید. داخل قیف پارچه‌ای بریزید. داخل تابه کاغذ روغنی بذارید. حالا به این صورت مواد شیرینی رو ماسوره بزنید. روی حرارت کم شعله پخش کن بذارید و در تابه رو ببندید و 20 دقیقه تا نیم ساعت زمان بدید. وقتی دور شیرینی طلایی شد، حرارت رو خاموش کنید و بذارید خنک بشه، بعد از کاغذ جدا کنید. اگه خواستید توی فر بذارید، با دمای 170 درجه به مدت 15 دقیقه آماده میشه. توی دهن آب میشه، واقعا عالیه. برای دوستانتونم بفرستید تا استفاده کنن. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.